سلام و عرض ادب خدمت همگی شما دوستان گرامی. انشالله که خوب و صحتمند و سرحال باشین. خوش آمدین به چینل فهیم تک. در این ویدیو براتون یاد میتم که چگونه کمپیوتر خود را سرعتش را افزایش بدین و جلوگیری بکنین از کند شدن و ضعیف شدن کامپیوترتان در جریان کار. پس تا آخر ویدیو همراه ما باشین و هیچ بخش از ویدیو را از دست ندین. خب دوستان گرامی، مرحله اول وارد تاسک بار میشین و اینجا وقت کلیک بکنین برای شما دو دانه آپشن میاد. آپشن اول تاسک منیجر و آپشن دوم تاسک بار ستینگ است. شما روی گزینه اول که تاسک منیجر است کلیک میکنین و برای شما به این شکل پنجره ظاهر میشه. وقتی وارد پنجره شدین در این قسمت اپس یا برنامه ها شما میبینین که برنامه هایی که فعلا در حالت اجرا است و چی تعداد است و در قسمت پایین همچنان برنامه های موجود در سیستم است که در بک‌گراند پروسس یعنی در پس زمینه در حالت پردازش است. ما به این کار نداریم. ما در بخش اپس میبینیم که برنامه هایی که فعلا ضرورت ما نیست ما رویش کلیک میکنین و روی end تاسک یا خاتمه دادن به این وظیفه کلیک میکنین. بعدا این برنامه بسته میشه و همون مقدار فضایی که اشغال کرده بود را فری میکنه و این باعث از این میشه کامپیوتر ما بهتر از منابع استفاده بکنه و سریعتر کار بکنه. بعدا به می شکل دیگه چیزهایی که ضرورت نیست را همچنان میتونیم که از اینجا end تاسک یا خاتمه دادن به این وظیفه انجام بدیم و این کار باعث سریعتر شدن کامپیوتر ما و جلوگیری از هنگ نمودن کامپیوتر ما در جریان کار میشه. اگر از ویدیو خوشتان آمد چینل ما رو سابسکرایب بکنین، ویدیو را لایک بکنین و در قسمت کامنت هم نظریات خود را نوشته بکنین. موفق باشین.